بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم وفر حظي فيه من النوافل وأكرمني فيه بإحضار المسائل وقرب فيه وسيلتي إليك من بين الوسائل يا من لا يشغله إلحاح الملحين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداؤهم أجمعين. درين ماه مبارك رمضاني نشور تبكيتهم و درين جغي دعا بيانوغن هرس خداي بارغال لغسي دعا بيت اللهم وفر حظي فيه من النوافل. خدايا دي رنجان زينو غايلا أعمال مستحبي كن ملكهم بي بيشتر توفيق شزده بس وأكرمني فيه بإحزار المسائل. خدايا دل زيانو يرز يري لطنا كرمك غايلا مسائل شرعي كن طرف لا توجه ناسون سي دون غايلا ششك وقرب فيه وسيلتي إليك من بين الوسائل و غايلا يري بارغا يانوغ لوك بيت بي يري شتيا لبيت بي وسائل كن يانوغنا دي وسيلة پو كي شخص مو بس يرغن ملاقات چچوگتان غاچمينا شزده بس يا من لا يشغله إلحاح الملحين. چانا دريني دي دعا پيانوغ غنيرز توجه بنا مطلب سومي طرف لا اشاره چت و غنيري زندگيانوغ لكسنا مهم و چچاين كي مطلب اول پدو ان كي غنيرز خداي بارگاه يانونا دعا بز خدايا غچان لا دعا بايت بي يري بارگاه للغس راز و نياز بايت بي با اعمال مستحب كن ملكهم بايت بي توفيق شزده بزره واقعا دو لكسنا انسان زندگيانوغ غنيري کامیابی مينا لكسنا مهم ان انسان فرز دعا هميشه دو پروشسين و مستحب این مید پی ده اعمال کن انسان زنین مید پی حساب پو رنگ لخشب شاید پی حساب پو زندگیان و ملک هم برگوشسین دونیز انسان کمال رولک هرچسین انسان گمرگه شچوک چسین مقام شزد شچوک چسین کی روایت اونو یاران لیوم مصون سد الدعا مخل عباده عبادت روح پو دعاین گا عبادت چیونو دعا كتو مجلس نارنا دي عبادت بلا چندان ارزش میچچا لذا واقعا دو خي ليگنا خدای رحمزات پر گلوک جق پید پیچیشگین گاسو چگیز خدای بارگاه لخص خدای زگوی که لخص دعا بزلس نارنا راز و نیاز مخصوصا انسان سنین چخصه انسان میگیش چمتا انچک خلوت سون سران خالق پنرسه دعا کا تو بزس نارگنا دوللیک سینر گلوک جغد و فسسم جوان چیگیز گا خدای بندا کنیانون جوان چیگیز کلی دی جوانی غروری پو کم یوغتان سے خدای ارحم الراحمین ارگزگوی که لخصه کس تزرع نیم بو رگوف حفظ نیم بو سنیانوک جکس مجخ سے خدای کن دعا بزس نارگنا ده جوان پل خدای رحمزات پس عجیب انداشی که تلوکز بدلو و کلا دنارک نعمت چی که زندگیانو شزده بد لذا دو مهم این منا خدای رحمزات پس حضرت موسی علی نبینا علیه و آله و سلمی فیقبلا سفارش بد خدای رحمزات پس یا ابن عمران حبلی من قلبك الخشوع ومن بدنك الخضوع ومن عينك الدموع في ظلم الليل. خدای رحمزات بواقع تام ترگلو جق چزین سوده یعنی یرید دعا کلا یا موسی یرز مال حباب اقسمت زسنارگنا چیز سوم مال حبابس یریسنین پیانو همیشه نی خوف و خشیت پیرجو
دوما هبه بس و یری رگوشت یانو خضوع پو انسان رگو فبز بچه انسان غرور نه تکبر یانو ما رنگ چیشک مشس پا خدا نه نسبت ل رنگ زلیل شسه انسان زسنارگ نه زندگی بچه و دونه یری میک پشیت یانو نه ده چنی توپ کنیانو ده خلوت کنیانو سلمی سر باید بیده وقت کنیانو یرز ملا لغسه میگه شمتا منچی دعا بتم او ده چی ما پو یرز ملا چی باز هبه باز زره و نیسی سو نقطه پودیانو دوین که انسان لرنگ زندگیانو مسائل شرعی که آگاه دو پر سنه مهم این مخصوصا غنیری زندگیانو مبتلا بی همیشه رگس پی مسائل کن غنیری که سبایت پو دونی طرف لسنا چاید پو واجب و فرض این دو غنیرز دعا بید و سمیر سو نقطه پو خدای بارگاه للق پی وسیله پو غنیران لنرجچه غنیری فیقی که خدای شیتیا چوب غنیری طاقتی که نران خدا ملاقات چوب نه دول از اسنارین اسباب رگوش است این ولیزا بهترین سبب غنیرز خدای که نرین ساز چین زربانه اهل بیت عصمت و طهارت علیهم السلام جزابات کنین واقعا بهترین وسیله غنیران خدا نمرچ چوب بیت بی لذا غنیران اگر کتو غنیر زندگیانو همیشه اهل بیتی دی کشتیانو کتو غنیران سوار سونا یقینا اهل بیتی غنیران غنیری مقصدی که تند شک چسین و یانگیانو انسان لذره چک شک باید بی تردید مد لذا غنیرز دعا بید خدایا نچال همیشه توفیق تم دعا باید بی و مستحب این مید بی لسکن یری بارگاهیانو انجام تم مید بی و نچال همیشه اهل بیت عصمت و طهارت علیهم السلام معرفت ده شناخت سکون سایانوک دوکس زندگی باید پی توفیق شزده بس و ما چی توسی مولای ظهور یانوک تعجیل بس بحق محمد و آل محمد